سلام، وقت بخیر. امیدوارم که حال همه‌تون خوب باشه. امروز انشالله یکی دیگه از یونیت های کتاب انترچنج انتر که یونیت هشتم هسته رو با همدیگه میخوانیم. ولی قبل از شروع درس اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردین لطفا کانال ما رو سابسکرایب کنین و علامت زنگوله رو بزنین تا از ویدیوهای بعدی ما هم آگاه شوین. و این ویدیو رو با دوستانتان هم به اشتراک بمانین تا دوستانتان هم مستفید شوند. و همچنین اگر درس های یونیت های قبل تا هنوز ندیدین لطفا قبل از تماشای درس های یونیت های قبلی را از لینک داخل دسکریپشن تماشا کنین، چون بعضی از کلمات و نکات تکراری هستند که ما آنها را در درس های قبلی خواندیم و تشریح دادیم و در درس ممکن است خیلی روی کلمات و نکات بحث نکنیم. و نکته آخری همه که لینک های گرامر های درس داخل دسکریپشن این ویدیو گذاشته شده، حتما آنها را تماشا کنین تا گرامر های این درس کاملتر و بهتر یاد بگیرین. خب حالا بیاین که درس با هم دیگه شروع کنیم. یونیت 8 Where do you work؟ یعنی کجا کار میکنین. اهداف این درس گفته که discuss jobs and workplaces using simple present WH questions. در یونیت ما شما در مورد وظایف و محل‌های کار با استفاده از WH question های زمان حال ساده بحث میکنیم. Discuss opinions about jobs using be plus adjective and adjective plus noun. و همچنین یاد میگیریم که چی رقم در مورد کارها یا وظایف با استفاده از این دوتا فرمول که یکیش افعال تو بی جمع صفت و دومیش هم صفت جمع اسم هست نظر بدیم. Word power jobs یعنی وظایف. A. Match the jobs with the pictures. Then listen and practice. کارها را با تصاویر مطابقت بدین و بعد از او گوش کنین و تمرین کنین. دیگه 16 دانه شغل آورده که من براتون میخوانم و معنی میکنم، شما هم نوع تلفظ نمودن و معنیش دقت کنین. Accountant حسابدار. bellhop پیش خدمت هتل یا همون کسی که معمولا بیگ های مسافرها را حمل میکنه. cashier صندوقدار یا خزانه دار. شف یعنی سرآشپز. doctor front desk clerk کارمند میز پذیرش. host میزبان یا صاحب خانه، ولی در یونیت معنی صاحب رستوران یا مدیر رستوران میتم. نرس پرستار. office manager یعنی مدیر دفتر یا مدیر اداره. police officer افسر پلیس. receptionist مسئول پذیرش یا منشی. sales person فروشنده. security guard مأمور امنیت یا گارد. server پیش خدمت رستوران یا گارسون. taxi driver راننده تاکسی. vendor دست فروش. خب حالا که معنی لغات فهمیدین و احتمالاً شغل ها را میتونین که با تصاویر مطابقت بدین. این بخش خودتان کار کنین و بعد از بیاین و ادامه ویدیو را ببینین. خب حالا ما به ترتیب اما شغل هایی را که در لیسنینگ هسته را میخوانم و شما هم چک کنین که آیا کارها را با تصاویر درست مطابقت دادین یا خیر. شماره اول خود کتاب کار کرده گفته که number 1 is J police officer, 2 O taxi driver, 3 P vendor, 4 G host, 5 N server, 6 D chef, 7 K receptionist, 8 A accountant, 9 I office manager, 10 F front desk clerk, 11 B bellhop, 12 H nurse, 13 E doctor, 14 L
salesperson. 15 C cashier. 16 M security guard. B pair work. Ask questions about the people in part A. What are their jobs? درباره افراد پارت A سوال بپرسین. شغل اونها چیست یا چی وظیفه دارن. مثلا بپرسین که what does she do؟ او چی کار میکنه؟ نفر دومی هم جواب میده، میگه she is a police officer. او یک افسر پلیس است. Two, speaking. Workplaces. یعنی محلهای کار. A. Pair work. Who works in these places؟ یعنی چه کسایی در این مکانها کار میکنن یا در این جایها کار میکنن. Complete the chart with jobs from exercise 1. یعنی چارت با استفاده از شغلهای تمرین 1 کامل کنین. Add one more job to each list. به هر لیست یک کار دیگه هم اضافه کنین. مثلا یک نفر میگه که a doctor works in a hospital. یک دکتر در شفاخانه کار میکنه. hospital یعنی شفاخانه یا بیمارستان. و نفر دومی میگه که a nurse works in a hospital too. یعنی یک پرستار هم در شفاخانه کار میکنه. در اینجا 4 دانه محل کار نوشته کرده. قبل از اینکه ما بگویم که کدام محل های کار هستند، خودتان حدس بزنین که به نظر شما این 4 تصویر مربوط به کدام محل های کاری میشن. بله، اولی در یک شفاخانه است in a hospital. دومی in an office یعنی در یک دفتر. سومی in a store در یک فروشگاه. و چهارمی هم in a hotel در یک هتل. در این بخش میتونین از کلماتی که پارت A یاد گرفتین استفاده کنین و بگین که کدام اشخاص در کدام یک از این مکانها کار میکنن. ویدیو رو پاز کنین، خودتان این بخش کار کنین و بعد از بیاین و ادامه ویدیو رو ببینین. خب جواب هایی که ممکن است برای این بخش داده باشین من میخوانم. People who are probably work in a hospital are a doctor, a nurse, an accountant, a receptionist, a security guard, a technician یعنی تعمیرکار. therapist یعنی تراپیست یا درمانشناس. a surgeon یعنی جراح. a custodian یعنی سرایدار یا نگهبان. Number 2, people who may work in an office are an office manager, a receptionist, a police officer, a salesperson, an accountant, a manager, an architect یک معمار, a dentist یک دکتر دندان, a lawyer یک وکیل. And number 3, people who work in a store are a cashier, a security guard, a salesperson, a manager, a janitor یعنی سرایدار, a sales clerk یعنی فروشنده مغازه. و آخری هم people who might work in a hotel are a front desk clerk, a bellhop, an office manager, an accountant, a receptionist, a security guard, a housekeeper یعنی خانه‌دار, a manager, a valet یعنی ملازم یا پیشخدمت. ای valet VALET است با
ALET که کیف پول میشد فرق میکنه. B. Class activity. Ask and answer who questions about jobs. Use these words. با استفاده از WH question who سوال کنین و جواب بدین. از این کلمه هایی که در پایین لیست شده استفاده کنین. کلمه هایی که در اینجا آورده wear a uniform. wears a uniform یعنی یونیفرم میپوشه. talks to people یعنی با مردم صحبت میکنه. sits all day تمام روز میشینه. works hard یعنی سخت کار میکنه. stands all day تمام روز میسته. works at night در شب کار میکنه. works with a team با یک تیم کار میکنه. makes a lot of money یعنی پول زیادی به دست میاره. بیشتر در پیدا کردن پول با یک شغل از کلمه make زیاد استفاده میشه. make a little money یعنی پول کمی به دست میاره. یا makes a lot of money یعنی پول زیادی به دست میاره. یا doesn't make money یعنی پول به دست نمیاره، پول پیدا نمیکنه. خب مثل مثال کتاب میتونین با who سوال بسازن که گفته who wears a uniform یعنی چی کسی یونیفرم میپوشه. a police officer wears a uniform یعنی یک افسر پلیس یونیفرم میپوشه. a security guard wears a uniform too یعنی یک نگهبان یا گارد هم یونیفرم میپوشه. یا مثلا میگیم که who sits all day. an accountant sits all day. a cashier sits all day too. به همین شکل میتونین سوال بسازین و به سوال ها هم جواب بدین. Three. Conversation. What does he do? یعنی او چی کار میکنه. وقتی کسی از شما میپرسه که what do you do یعنی شما چی کار میکنین، شما باید جوابش شغلتانه بگوین. چون این سوال برای این هدف پرسیده میشه که طرف مقابل میخواد بفهمه که شغلتان چی است. مثلا یک نفر میپرسه که what do you do یعنی شما چی کار میکنین یا شغلتان چی است. شما هم در جواب میتونین بگوین که I am a student or I am a teacher or I am a doctor. به همین شکل میتونین از بقیه اشخاص هم بپرسین. مثلا بگین که what does he do, what does she do, what do they do. They are security guards. و سوالی که در اینجا پرسیده درباره یک شخص مفرد است که سوم شخص هست. what does he do یعنی او چی کار میکنه یا شغل او چی است. یک کانورسیشن کوتاه بین جوردن و الیشیا است که با هم دیگه متنش میخوانیم و معنی میکنیم. و اگه یادتان باشه در یونیت های اول گفتیم که باید نحوه درست تلفظ و اسپل نام های اشخاص و افراد در زبان انگلیسی یاد بگیریم. جوردان، الیشیا. Listen and practice. گوش کنین و تمرین کنین. جوردان میگه که Where does your brother work? برادرت در کجا کار میکنه؟ In a hotel. در یک هتل. Oh really? My brother works in a hotel too. He is an accountant. واقعا برادرم هم در یک هتل کار میکنه. تو یعنی همچنین، یعنی برادرم همچنین در یک هتل کار میکنه. He is an accountant یعنی او یک حسابدار است. How does he like it? How does he like it? یعنی آیا شغلش دوست داره؟ این سوال وقتی پرسیده میشه هدف طرف مقابل ای است که میخواد بفهمه که آیا از شغلش راضی هست یا خیر، یا چی حسی نسبت به شغلش داره. He hates it. He doesn't like the manager.
او از همون شغلش متنفر است. او مدیر دوست نداره. That's too bad. What hotel does he work for? این خیلی بد است. این تویی که در اینجا استفاده شده مثل توی بالایی که معنی همچنین میداد نیست. در اینجا تو به معنی خیلی یا به معنی زیاد. معمولا وقتی تو قبل از یک صفت استفاده میشه معنی خیلی زیاده میده. مثلا too bad یعنی خیلی بد. too serious یعنی خیلی جدی. That's too bad. What hotel does he work for? Does he work for? یعنی خیلی بد است. او برای کدام هتل کار میکنه؟ The Plaza. هتل پلازا. That's funny. My brother works there too. جالبه. That's funny یعنی جالب است یا تعجب آور است. برادرم هم در موجه کار میکنه. Oh, that's interesting. What does he do? Oh, جالب است. او چی میکنه؟ Actually, he is the manager. در واقع او مدیر است. Actually یعنی در حقیقت یا در واقع. Grammar focus. Simple present WH questions. در این بخش گرامر ما WH question ها را در زمان حال ساده یاد میگیریم که البته بعضی هایشان ما شما در یونیت های قبلی خواندیم. برای بخش گرامر من یک فرمول خیلی ساده رو براتون میگم که معمولا هر وقت با WH question ها روبرو شدین از همین فرمول میتونین که بیشتر وقتها استفاده کنین. او فرمول ساده هست WXSV. WXSV که WH question ها میشه و Xش auxiliary ها میشه که شامل do, does, am, is, are, will, can, should و غیره میشه. Sش مربوط به subject میشه و V آخرش هم مربوط به verb میشه. مثلا ما میتونیم بگیم که how do you do. How do you do. میبینیم که اول چی استفاده شده؟ WH question استفاده شده، بعد از او auxiliary استفاده شده و بعد از او subject و بعد از او هم فعل. یا where do you go. where اول WH question استفاده شده، بعد از او auxiliary استفاده شده، بعد از subject استفاده شده و در آخر هم فعل استفاده شده. پس سوالاتی که WH دارن اول ما شما WH question ها را استفاده میکنیم، بعد از دو و دز، بعدش subject که همون subject هم ما شما در درس های قبلی خواندیم که I, he, she, it, you, we, they, it هست و بعد از اون هم حالت ساده فعل استفاده میشه. در اینجا سه دانه WH question آورده. where یعنی کجا، what یعنی چی، how یعنی چطور. خب همین مثال اولی کتابتان با استفاده از این فرمولی که امیال خواندیم بررسی میکنیم. گفته که where do you work. W X S V یعنی شما کجا کار میکنین. in a hospital در یک شفاخانه. در اینجا به شکل کوتاه جواب داده. اگه بخواین جواب به شکل کامل بتیم میگیم که I'm working in a hospital یا I work in a hospital. خب جمله مابینی رو ببینین. گفته که where does he work. where does he work. W X S V. W X S V. where does he work یعنی او کجا کار میکنه. میبینین که وقت subject
سوم شخص مفرد شد، دو به دست تبدیل میشه. به همین شکل جمله بعدی هم گفته که where do they work، یعنی آنها کجا کار میکنن. WXSV where do they work in an office، در یک دفتر. خب به همین شکل مثالای بعدی هم گفته که what do you do، what do you do. ایره معنی شما فهمیدیم دیگه که میشه چی کاره هستی یا شغلت چی است. این مفهوم همون جمله what's your job میته. I'm a doctor، من یک دکتر هستم. What does he do، یعنی او چی کار است یا شغل او چی است. He is a manager. همینجا هم ببینید WXSV WXSV WXSV. He is a manager، او یک مدیر است. و جمله بعدی هم گفته که what do they do، یعنی آنها چی وظیفه دارند. They are accountants، یعنی آنها حسابدار هستند. خب وقت شغلتان به کسی بگوین، بعد از او نفر احتمالاً از شما میپرسه که how do you like it، how do you like it WXSV، یعنی که چی است نسبت به شغلت داری، یا آیا کارت مورد پسندت هست، که در جوابش میتونین بگوین که کارت دوست داری یا کارت دوست نداری، یا از کارت متنفر هستی، یا کارت خوب است یا کارت خوب نیست. از این جوابا میتونی یک جواب بدی. مثلا اینجا گفته که I really like it، من واقعا کار خودت دوست دارم. How does he like it WXSV It's okay. How do they like it They hate it، یعنی آنها از کارشان متنفر هستند. A. Complete these conversations then practice with a partner. این مکالمات تکمیل کنین، بعد از او با یک دوستتان تمرین کنین. حالا با هم دیگه گرامر را که خواندیم در پارت A تمرین میکنیم. تمرین اولی را خود کتاب کار کرده، گفته که What does your sister do؟ My sister She is a teacher. ویدیو را پاز کنین، بقیه تمرین خودتان کار کنین و بعد از بیاین و ادامه ویدیو را ببینین. البته اگر نمیفهمین که چی رقم سوال بپرسین یا اون بخش سوال چی رقم پر کنین، خانه خالی هایش اول به جوابش خوب دقت کنین، براتون کمی واضح تر میشه تا بتونین سوال صحیح تر بسازین. خب من جوابای درست براتون میخوانم، شما هم چک کنین که آیا درست کار کردین یا خیر. خب جواب ای چی گفته؟ گفته که it's difficult but she loves it. پس سوالش چی میشه؟ میشه how does she like it It's difficult but she loves it. سوال دوم هم اول به جوابش دقت کنین تا براتون در ساخت سوال کمک کنه. گفته که in an office. پس خود سوال میشه Where does your brother work In an office He is an accountant. بعضی گفته Oh How does he like it He doesn't really like it. How do your parents like their jobs? Oh, I guess they like them. I don't remember. Where do they work? In a big hospital. They're doctors. Number 4.
What do you do? I'm a student. I see. How do you like your classes? They are great. I like them a lot. B. Pair work. Ask questions about these people. در مورد ای اشخاص یا افراد یا مردم سوال بپرسین. Where do they work? اینها می اشخاص کجا کار میکنن؟ What do they do? اینها چی کار میکنن؟ How do they like it? مثلا یک نفر میگه که Where does Chad work? چاد کجا کار میکنه؟ He works in. به می شکل میتونین که سوال بسازین و جواب بدین. Five. Pronunciation. Reduction of do. یعنی کم شدن کسر دو. این موضوع خیلی مهم نیست، فقط این نکته به یادتان باشه که وقتی دو بیایه جدا تلفظ نمیشه و به صورت یکجا با فاعل تلفظ میشه. مثلا این مثال اولی رو ببینین، نمیگیم که where do you work، میگیم where do you work. where do you work. پس دو خیلی کامل تلفظ نمیشه و به شکل نیمه یا شکسته تر تلفظ میشه. این بخش از لیسنینگ خودتان گوش کنین تا بهتر متوجه شوین. خب بقیهش هم یک دفعه میخوانم براتون. What do you do? What do you do? Where do they work? Where do they work? What do they do? What do they do? Snapshot. Listen and practice. What's your job like? شغل شما چگونه است؟ قبلا یک مثال شبیه این ما شما خوانده بودین که میگفت What's New York like؟ یعنی نیویورک چی رقم است یا چگونه است؟ که ما در جوابش ویژگی های شهر نیویورک میگفتیم. مثلا میگفتیم که نیویورک is incredible، یعنی باور نکردنی از خارق العاده است. ولی حال در مورد شغلتان پرسیده، گفته که What's your job like؟ یعنی شغل شما چی رقم است یا چگونه است؟ نفر اولی گفته که I'm a lawyer at a big law firm. من یک وکیل هستم در یک شرکت حقوقی بزرگ. lawyer یعنی وکیل، law firm یعنی شرکت حقوقی. It's difficult and really stressful. یعنی وظیفه من سخت است و واقعا استرس زا است. I don't like my job much. من شغل من خیلی دوست ندارم. نفر دومی گفته که I'm a photographer for a local newspaper. من یک عکاس برای یک روزنامه محلی هستم. فوتوگرافر یعنی عکاس، لوکال محلی، نیوزپیپر هم یعنی روزنامه. I love my job. یعنی من کار خودم دوست دارم. It's not easy but it's fun. کارم خیلی آسان نیست اما سرگرم کننده است. به می شکل مارتین میگه که I'm a software engineer. من یک انجینر نرم افزار هستم. My job is okay. It's easy and pretty relaxing. کارم خوب است، آسان و بسیار آرام بخش است. But it isn't boring. اما خسته کننده نیست. Relaxing یعنی آرام بخش، boring یعنی خسته کن. و نفر آخری هم گفته که I'm a pilot for a small airline. من پیلوت یک شرکت خط هوایی کوچک هستم.
It's a little dangerous but very exciting. کمی خطرناک است اما بسیار هیجان انگیز است. I like my job a lot. من کار خودم خیلی دوست دارم. Dangerous یعنی خطرناک. Exciting یعنی هیجان انگیز. دو دانه سوالم در قسمت پایین پرسیده، گفته که Who likes his or her job؟ کی وظیفه خودم دوست دارم. Who doesn't؟ کی وظیفه خود دوست ندارم. Why؟ چرا. Why not؟ چرا نه. یعنی چرا وظیفه خود دوست دارین و چرا وظیفه خود دوست ندارین. What job do you think are interesting؟ به نظر شما کدام وظیفه ها جالب است. What jobs are not very interesting؟ و کدام وظیفه ها یا شغل ها جالب یا هیجان انگیز نیست. Seven. Conversation. It's a dangerous job. این شغل خطرناک است یا این وظیفه خطرناک است. Listen and practice. کانورسیشن کوتاهی که بین جک و پاولا هست رو با هم دیگه میخوانیم و ترجمه میکنیم، میبینیم که چی گفتن. Hey Paula, I hear you have a new job. یعنی من شنیدم که تو یک وظیفه جدید گرفتی. Yes, I am teaching math at Lincoln High School. بله، من در مکتب لینکن ریاضی تدریس میکنم. How do you like it؟ یعنی کارت دوست داری؟ It's difficult but the students are terrific. سخت است اما دانش آموزان یا شاگردان فوق‌العاده هستند. Terrific یعنی فوق‌العاده. How are things with you؟ یعنی تو چطوری یا وضعیت تو چه رقم است؟ Not bad. بد نیست. Guess what? I'm a firefighter now. حدس بزن که چی شده؟ من حال یک آتش نشان هستم. Really؟ واقعاً؟ Wow, how do you like it؟ کارت دوست داری؟ It's a dangerous job, but it's really interesting. I love it. کار خطرناکی است اما واقعاً جالب است. من این کار خودم خیلی دوست دارم. Okay, but please be careful. درست است اما لطفاً مواظب باش. Listening. Is your job interesting؟ آیا شغل شما جالب است؟ Listen to 4 people talk about their jobs. Complete the chart with the correct jobs and adjectives. به صحبت‌های 4 نفر که در مورد شغل‌هایشان صحبت می‌کنن گوش کنین. بعد از او چارت با وظایف یا مشاغل و صفت‌های درست کامل کنین. این 4 نفر یاسمین، کانا، لوک و برندن هستند. What do they do؟ یعنی چه کار میکنند؟ What's it like؟ یعنی وظیفهشان چی رقم است؟ listening گوش کنین. بعد از اینکه بخش کار کردین بیاین و ادامه ویدیو رو ببینین. خب حالا من متن لیسنینگ رو براتون میخوانم، شما هم چک کنین که درست کار کردین یا خیر، و اگر از جای لیسنینگ متوجه نشده باشین حالا بهتر میتونین که متوجه شوین. کانورسیشن اولی میگه که Where do you work now یاسمین؟ یعنی فعلا کجا کار میکنی یاسمین؟ I have a new job. I work downtown. من یک شغل جدید دارم. من در مرکز شهر کار میکنم. What do you do exactly؟ دقیقاً تو چی کار میکنی؟ I'm a street vendor. من یک دست فروش داخل جاده هستم. I sell ice cream. من آیس کریم میفروشم. Really؟ What's it like؟ It's an exciting job. یک کار خیلی
جالبی است. I talk to lots of cool people every day. من هر روز با تعداد زیادی از مردم خوب صحبت میکنم. کانورسیشن دومی میگه که What do you do کانا؟ چی کار میکنی کانا؟ یا وظیفه تو چی است کانا؟ I work in an office. من در یک دفتر کار میکنم. Really? What do you do exactly? I'm a manager. من یک مدیر هستم. What's it like? I don't think that's an easy job. شغل چی رقم است؟ من فکر نمی کنم که یک وظیفه آسان باشه. No, it isn't. نه آسان نیست. I have a difficult job, but I like it. من یک وظیفه مشکل دارم ولی من این کار دوست دارم. کانورسیشن سومی هم میگه که Where do you work? Look at a store. Oh, are you a salesperson? آیا فروشنده هستی؟ Or a cashier یا صندوقدار یا خزانه‌دار هستی؟ No, actually I'm a security guard. نه در حقیقت من یک گارد هستم. Really? How do you like it? It's pretty boring. کار من خسته کن است. I don't like it very much. من خیلی کار خودم دوست ندارم. What do you do, Brandon? Brandon تو چه کار میکنی؟ I work at the city hospital. من در شفاخانه شهر کار میکنم. The city hospital. Are you a doctor? در شفاخانه شهر. آیا تو دکتر هستی؟ No, I'm a nurse. نه من نرس هستم. What's that like? Is it interesting? کار چی رقم است؟ آیا جالب است؟ Oh yes. Every day is different. هر روز متفاوت است. I really like it. من واقعا ایره دوست دارم. خب حال من جوابها رو براتون میخوانم. شما هم چک کنین که آیا درست کار کردین یا خیر. اول درباره یاسمین. She is street vendor. She is street vendor or she is ice cream vendor and her job is exciting. Number 2, Kana. Kana is office manager and his job is not easy or his job is difficult. Number 3, Luke. Luke is security guard. His job is boring. Number 4, Brandon. Brandon is a nurse and his job is interesting. Grammar focus. Placement of adjective. در بخش گرامر ما شما دو حالت قرار دادن صفت یاد میگیریم که اولی افعال to be به علاوه صفت هست و دومی هم صفت به علاوه اسم هست. خب به این مثالا دقت کنین. گفته که a doctor's job is stressful. یعنی وظیفه دکتر استرس‌زا است. در جمله به نظر شما اسم، فعل to be و صفت کدام ها هستند؟ بله، job میشه اسم، is میشه فعل to be و stressful هم میشه صفت. و جمله مقابلش رو ببینین که adjective plus noun هست. گفته که a doctor has a stressful job. یک دکتر شغل یا وظیفه پر استرس داره. میبینین که در اینجا adjective plus noun این صفت هست یا اسم هست. adjective plus noun شده و در اینجا be plus adjective یعنی فعل to be و یا صفت.
به میشه جمله دومی هم گفته که a firefighter's job is dangerous. شغل آتش نشان خطرناک است. در این جمله هم اسم و فعل تو بی و صفت اینو هستن. سعی کنین جاب میشه اسم، از میشه فعل تو بی، dangerous هم میشه صفت و adjective plus nounش میشه a firefighter has a dangerous job. یک آتش نشان شغل خطرناکی داره. پس یادتان باشه که ما شما نمیتونیم بگوییم که a firefighter has a job dangerous. این درست نیست. فقط میتونیم بگیم که a firefighter has a dangerous job. این درست است. این جمله بالایی به خاطر از این درست نیست که adjective plus noun نشده. میبینین که اول noun آمده بعد از adjective آمده، پس از خاطر این جمله کاملا اشتباه است. و یک نکته دیگه همی که شکل صفت برای اسمهای مفرد و جمع تغییر نمیکنه. مثلا ببینین a firefighter has a dangerous job. این شکل مفرد است. میبینین که این شکل مفرد است. و اگه بگیم که firefighters have dangerous jobs، این شکل درستش است. یعنی ما شما نمیتونیم بگیم که police officers have stressful jobs. این اشتباه است. یعنی ما شما صفت به هیچ وجه، حتی اگه پلیس آفیسر و فایرفایتر به حالت جمع هم باشه، ما شما دنجرس و استرسفول جمع کرده نمیتونیم. خب پارت A گفته که write each sentence in a different way then compare with a partner. یعنی هر جمله رو به شکل متفاوت نوشته کنین، بعد از او با یک دوستتان مقایسه کنین. شماره اول خودش کار کرده، گفته که a photographer's job is interesting. یعنی شغل یک عکاس جالب است. A photographer has an interesting job. یعنی عکاس یک شغل جالبی داره. از شماره 2 تا 6 خودتان کار کنین و بعد از بیاین ادامه ویدیو رو ببینین. خب حال ما براتون جوابای درست میخوانم، شما هم جوابایتان با جوابای من مقایسه کنین. Number 2. A pilot's job is exciting. A pilot has an exciting job. Number 3. A teacher's job is stressful. A teacher has a stressful job. Number 4. A cashier has a boring job. A cashier's job is boring. Number 5. An accountant has a difficult job. An accountant's job is difficult. Number 6. A receptionist has an easy job. A receptionist's job is easy. B. Pair work. Write one job for each adjective. برای هر صفت یک وظیفه یا شغل بنویسین. Do your classmates agree? آیا همصنفیایتان موافق هستند یا موافقت میکنند؟ مثلا برای کلمه easy یا برای صفت easy جواب اکتور آورده. به می شکل شما میتونین برای difficult, dangerous, boring, exciting, relaxing برای از این کلمات وظیفه ها یا شغل هایی که فکر میکنین مشکل، خطرناک، خسته کن، هیجانی و آرام بخش هسته نوشته کنین و بعد از اون مثل کتابتان سوال بسازین و نظر همصنفی هایتان رو ببینین که موافق هستند یا خیر. مثلا نفر اولی میگه که a graphic designer has an easy job. یک گرافیک دیزاینر یک وظیفه آسانه داره. بعضی نفر دومی
موافقت نمیکنه، میگه که I don't agree، من موافق نیستم. A graphic designer's job is difficult. وظیفه گرافیک دیزاینر مشکل است. به می شکل میتونین که سوال بسازین و جواب بدین. 10. Interchange 8. The perfect job. یعنی شغل عالی یا یک کار عالی. What do you want in a job؟ در یک شغل شما دنبال چی هستند؟ Go to interchange 8 on page 122. 11. Speaking. Workday routines. روتین های روز کاری یا روال کار. Ask 3 classmates about their jobs or their friends or family members jobs. از سه همصنفیتان در مورد شغل آنها یا در مورد شغل دوستان یا اعضای خانواده آنها سوال کنین. Then tell the class. بعد از او به صنفتان بگوین. Ask about a classmate. درباره یک همصنفیتان بپرسین. Do you have a job؟ شما وظیفه دارین؟ Where do you work؟ کجا کار میکنین؟ What do you do exactly؟ دقیقاً چی کار میکنین؟ Is your job interesting؟ آیا وظیفه شما جالب است؟ What time do you start work؟ چه زمان کار شروع میکنین یا چه وقت شروع به کار میکنین؟ When do you finish work؟ چه زمان کار تمام میکنین؟ Do you like your job؟ آیا شغلت دوست داری؟ What do you do after work؟ بعد از کار چه کار میکنی؟ Ask about classmates, friend or family members. در مورد دوست یا یکی از اعضای خانواده یک همصنفیتان بپرسین. مثلا بگین که tell me about your uncle. مثلا در مورد کاکا یا مامای خود، در مورد کاکا یا مامای از اون نفر میپرسین، میگین که tell me about your uncle. Where does he work? What does he do exactly? Is his job difficult? What time does he start work? When does he finish work? Does he like his job? What does he do after work? Reading. Do you think all jobs are boring? آیا فکر میکنین که همه شغلها خسته کننده هستند؟ Think again. یعنی دوباره فکر کن. Look at the photos. به عکس ها نگاه کن. What do these people do? ای افراد چه کار میکنند؟ Dream jobs. وظایف رویایی یا شغل‌های رویایی. Crocodile researcher. محقق کروکودیل. I have a great job. I study crocodiles. من یک وظیفه خیلی عالی دارم. من کروکودیل یا تمساح‌ها را مطالعه میکنم. It's an important job. یک وظیفه مهمی است. Let me explain why. اجازه بدین که توضیح بدم که چرا. Here in Australia we have a lot of crocodiles. در اینجا در استرالیا ما کروکودیل های زیادی داریم. But sometimes the crocodiles are sick. اما گاهی اوقات کروکودیل ها مریض هستند. I want to know why. من میخوایم بفهمم که چرا. I study the food the crocodiles eat. من غذاهایی را که کروکودیل ها میخورند مطالعه میکنم.
I also learn how fast they grow and where they live. من همچنین یاد میگیرم که چقدر سریع رشد میکنند و کجا زندگی میکنند. How do I do this؟ یعنی من چی رقمی کار میکنم؟ Well, in the morning I take my camera and I watch the crocodiles in the river. خب صبح کامره خودم میگیرم و کروکودیل در رودخانه تماشا میکنم. I take photos. من عکس میگیرم. Sometimes the crocodiles eat toads. گاهی اوقات کروکودیل ها وزغ میخورند. Some toads make them sick and they die. بعضی از وزغ ها آنها را مریض میکنند و میمیرند. I want to help the crocodiles. من میخوایم به کروکودیل ها کمک کنم. Ice cream flavor expert یعنی کارشناس یا متخصص طعم بستنی یا مزه آیس کریم. expert یعنی متخصص یا کارشناس. flavor یعنی طعم یا مزه. Believe it or not, I taste ice cream for my job. باور کنین یا نکنین. Believe یعنی باور کردن. من برای کار خود بستنی رو میچشم. تست یعنی طعم، مزه کردن، چشیدن. Yes, it's a dream job, but it's also difficult. بله، یک شغل رویایی است، اما در عین حال سخت است. I work at a big ice cream company. من در یک شرکت بزرگ بستنی کار میکنم. Every day I taste lots of different flavors 3 times each. هر روز من طعم‌های مختلف زیاد را هر کدام 3 بار میچشم. 3 times each یعنی هر کدام 3 بار. Why is that؟ چرا کار میکنم؟ Well, I taste a little of the ice cream we make in the morning, afternoon and at night. خب من از بستنی یا آیس کریم هایی که صبح، بعد از ظهر و شب درست میکنیم کمی را مزه میکنم. That way I know that all the ice cream is good. به ترتیب یا به این رقم من میفهمم که تمام بستنی ها خوب هستند. I use my eyes first. من ابتدا از چشم هایم استفاده میکنم. Does the ice cream look nice؟ آیا بستنی زیبا به نظر میرسه یا مقبول دیده میشه؟ Then I taste the ice cream with a spoon. بعداً بستنی رو با قاشق میچشم. Spoon یعنی قاشق. Does it taste fresh and sweet؟ یعنی آیا طعم تازه و شیرین رو داره؟ Then I spit it out. بعد از او بیرون تافش میکنم. Fresh یعنی تازه. Sweet شیرین. Spit یعنی تف کردن. Yes, I really spit it out. بله، من واقعا او را بیرون تف میکنم. خب حالا که ریدینگ با هم دیگه خواندیم، پارت بی رم کار میکنیم. گفته که read the article and check true or false. اونایی که درست است تیک true را انتخاب میکنن و اونایی که اشتباه هستن false. ویدیو رو پاس کنین، این بخش کار کنین، بعد از بیاین و ادامه ویدیو رو ببینین. خب حالا من براتون سوالات رو میخوانم و معنی میکنم، بعد از اون هم جوابایش رو براتون میگم، شما هم جوابایتان چک کنین. Number 1. Both people have jobs they do outside.
هر دو نفر کارهایی را دارند یا شغلهایی را دارند که در بیرون انجام میتند. True or false? Yes, it's false. Number 2. The crocodile researcher studies that crocodiles eat. What crocodiles eat? محقق کروکودیل در مورد ای که کروکودیل ها چی میخورند مطالعه میکنه. Is it true or false? Yes, it's true. Number 3. The crocodile researcher watches the crocodiles at night. ریسرچر یا محقق کروکودیل از طرف شب کروکودیل ها را میبینه. It's false. Number 4. The ice cream flavor expert tests each flavor 3 times. متخصص طعم بستنی هر طعم 3 بار میچشه. It's true. And the last one, ice cream flavor experts don't look at the ice cream. متخصصین طعم بستنی با آیس کریم نگاه نمی کنند. That's false. They look at it because he said that first he uses his eyes. Number part C گفته که what's your dream job? Why? شغل رویایی شما چی است و چرا؟ Write a short description. Compare with a partner. یک توضیح کوتاه بنویسین. با یک دوستتان مقایسه کنین. خب دوستا این هم از یونیت 8 کتاب انترچنج زرد. اگر درس درست یاد نگرفتین این ویدیو رو دوباره از اول تماشا کنین و اگر یاد گرفتین تمرینات بخش ورک بوک یونیت حتما کار کنین و اگر سوال در مورد یونیت یا در مورد ورک بوک یونیت داشتین در بخش کامنت همین ویدیو بپرسین و من انشاءالله به زودترین فرصت پاسخ میدم. و همچنین لیسنینگ ها و تمام بخش هایی که علامت پلی باتن دارن حتما گوش کنین تا گوشتان به شنیدن کلمات از زبان یک نتیف عادت کنه. و اگر هنوز کانال ما را سابسکرایب نکردین ممنون میشم اگه این کارو بکنین و کانال ما را سابسکرایب کنین و علامت زنگوله را هم بزنین تا درس های بعدی ما هم مستفید شوین. تا درس بعدی خدا نگهدار. Have a nice time guys. See you soon.